به نام مناسبترین نام ها به رسم ادب به نام خدا. سلام، امیدوارم حالتون خوب باشه. محمد حسین رمضانی هستم و امروز با هم به سراغ یکی دیگه از مباحث حسابداری میانه دو با موضوع تغییر طبقه بندی سرمایه گذاری ها میریم. قبل از اینکه این ویدیو رو با هم ببینیم ازتون میخوام صفحه رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید تا ویدیوهای بعدی رو سریعتر ببینید. با هم بریم ببینیم تغییر طبقه بندی چگونه ثبت میخوره. طبق استاندارد شماره 15 ایران، استاندارد سرمایه گذاری ها، ما میتونیم سرمایه گذاری هامون رو از بلند مدت به جاری و از جاری به بلند مدت تغییر طبقه بندی بدیم. ابتدا بریم سراغ تغییر طبقه بندی سرمایه گذاری های جاری به بلند مدت. اگر قرار باشه ما سرمایه گذاری خودمون رو از جاری به بلند مدت تغییر طبقه بندی بدیم، باید بر اساس یکی از این دو مبنا استفاده کنیم و انجام بدیم. اگر مبنای ما اقل بهای تمام شده و خالص ارزش فروش باشه، یعنی رویه حسابداری سرمایه گذاری های جاری ما بر اساس اقل بهای تمام شده و خالص ارزش فروش هست. مبنای دیگه اسمش ارزش بازار یا خالص ارزش فروش، یعنی رویه حسابداری سرمایه گذاری جاری شرکت ما بر اساس ارزش بازار یا خالص ارزش فروش هست. برای اینکه این موضوعات رو بهتر متوجه بشیم با هم یک مثال ببینیم. شرکت آیدین سرمایه گذاری جاری خودش رو میخواد از روش اقل بهای تمام شده و خالص ارزش فروش که استفاده میکنه تغییر طبقه بندی بده به سرمایه گذاری های بلند مدت، اون هم بر اساس بهای تمام شده. اطلاعات به چی رو میگه؟ میگه ایشون دو نوع سرمایه گذاری داره. سرمایه گذاری جاری سیال معامله شامل سهام‌های سرخس، فارس. سایر سرمایه گذاری ها شامل سهام‌های گلپایگان و رودسر. بهای تمام شده فارس 6 میلیون، سرخس 8 میلیون، گلپایگان 10 میلیون و رودسر 4 میلیون هست. شرکت تصمیم داره سرمایه گذاری جاری خودش رو تبدیل کنه به غیر جاری. کدوم رو؟ فارس و گلپایگان رو. خب بهای تمام شده فارس 6 میلیون، ارزش بازار یا خالص ارزش فروش اون 4 میلیون، گلپایگان داره بهای تمام شده 10 میلیون، ارزش بازار یا خالص ارزش فروش 8 میلیون هست. خب ابتدا ما باید سرمایه گذاری غیر جاری رو ثبت کنیم. سرمایه گذاری غیر جاری رو بدهکار میکنیم به مبلغ 12 میلیون. چرا؟ چون مبنامون اقل بهای تمام شده است. شرکت فارس خالص ارزش فروشش هست 4 میلیون و گلپایگان دارای خالص ارزش فروش 8 میلیون هست. به عبارتی 8 میلیون برای 4 میلیون میشه 12 میلیون. بنابراین میگیم سرمایه گذاری غیر جاری 12 میلیون بدهکار. اما این سرمایه گذاری که داریم غیر جاریش میکنیم جاری بوده، پس باید سرمایه گذاری جاری رو بستانکار کنیم. به چه مبنایی؟ ما سرمایه گذاری جاری رو بستانکار میکنیم اما به مبلغ 16 میلیون. چرا 16 میلیون؟ چون بهای تمام شده که بابت این سرمایه گذاری پرداخت کردیم مبلغش میشه 16 میلیون. فارس 6 میلیون و گلپایگان 10 میلیون. تو این وسط چون روش ما اقل بوده یک کاهش ارزش انباشته ما شناسایی کردیم. این کاهش رو باید الان برگردونیم. این کاهش میشه معادل 4 میلیون. بنابراین میگیم کاهش ارزش سرمایه گذاری جاری به مبلغ 4 میلیون بدهکار میشه. این نوع سرمایه گذاری های جاری و بلند مدت بود که مبناش چی بود؟ اقل بهای تمام شده و خالص ارزش فروش. اما اگه بریم سراغ یک مثال دیگه که تو این مثال میخوایم بریم سراغ سرمایه گذاری هایی که قرار جاری به بلند مدت تبدیل بشه اما بر مبنای ارزش بازار یا خالص ارزش فروش. اگه این کار انجام بدیم و شرکت ما مبناش ارزش بازار باشه، اطلاعات هم همون اطلاعات قبل باشه، ما چه ثبتی میزنیم؟ چون مبنای این روش تو سرمایه گذاری جاری ارزش بازار هست، دیگه ما با چیزی به نام بهای تمام شده کاری نداریم.
به عبارتی کاهش ارزش شناسایی نمی‌کنیم. بنابراین ثبت می‌کنیم سرمایه‌گذاری غیر جاری 12 میلیون بدهکار. چرا؟ چون مبنا ارزش بازار 4 میلیون فارس و 8 میلیون گلپایگان. از اون طرف میایم سرمایه‌گذاری‌های جاری رو 12 میلیون بستانکار می‌کنیم. چرا؟ چون روششون ارزش بازار بوده، خود اونها هم دیگه کاهش ارزش شناسایی نمی‌کنن. عددی که به عنوان ارزش بازار یا خالص ارزش فروش نشون داده میشه، این عدد همون عددیه که دفاتر ثبت شده. به عبارتی اصلا حسابی به نام حساب کاهش ارزش تو وقتی که ما از سرمایه‌گذاری‌های جاری و استفاده از روش ارزش بازار یا خالص ارزش فروش داریم استفاده نمی‌کنیم. اما بریم سراغ تغییر طبقه بندی ها. تغییر طبقه بندی از بلند مدت به جاری، یعنی اگه ما سرمایه گذاری داشته باشیم که بلند مدت باشه و بخوایم اون رو تبدیل کنیم به سرمایه گذاری های جاری، مبنامون چیه؟ برای همین ما 2 تا مبنا داریم. به عبارتی یه مبنامون اقل بهای تمام شده و مبلغ دفتریه، یه مبنای ما به مبلغ دفتریه. اگه مبنامون اقل بهای تمام شده و مبلغ دفتری باشه، یعنی اینکه رویه حسابداری سرمایه گذاری های جاری ما اقل بهای تمام شده و خالص ارزش فروشه. تو این شرایط اگه سرمایه گذاری بلند مدت قبلا به روش تجدید ارزیابی انعکاس پیدا می‌کرده و اگه مازاد تجدید ارزیابی داشته باشه، ما باید مانده مازاد رو هنگام تغییر طبقه بندی از حساب سرمایه گذاری برگشت بزنیم. اما اگه مبنامون به مبلغ دفتری باشه چی؟ اگه مبنامون به مبلغ دفتری باشه و سرمایه گذاری جاریمون ارزش بازار یا خالص از فروش باشه و از اون طرف سرمایه گذاری بلند مدت به روش تجدید ارزیابی باشه، مازاد رو باید به حساب سود و زیان انباشته منتقل کنیم. با هم بریم یه مثال ببینیم. شرکت آیدین سرمایه‌گذاری غیر جاری خودش رو از روش تجدید ارزیابی اومده و میخواد به جاری تبدیل کنه، اون هم اقل بهای تمام شده و خالص ارزش فروش. تو اینجا یه سهام شرکت آبادره داره با بهای تمام شده 40 میلیون، مبلغ تجدید ارزیابی 50 و مازاد تجدید ارزیابی مبلغ 10 میلیون. میخواد این رو تغییر طبقه بندی بده. چون ما داریم از بلند مدت به جاری تغییر طبقه بندی میدیم و از اون طرف اقل بهای تمام شده داریم و غیر جاریمونم روش تجدید ارزیابیه، ابتدا باید حساب مازاد رو تعیین تکلیف کنیم. به عبارتی باید بگیم مازاد چی میشه. تو این شرایط چون اون طرف تو جاریمون مبنا اقل هست، باید مازاد رو ببندیم. پس میگیم مازاد تجدید ارزیابی 10 میلیون بدهکار، سرمایه گذاری غیر جاری 10 میلیون بستانکار. یعنی این افزایشی که قبلا داشته شطور دیدی ندیدی، هیچ کاریش نداریم. پس از اون طرف به راحتی میتونیم بگیم سرمایه گذاری غیر جاری، سرمایه گذاری جاری 40 میلیون بدهکار، سرمایه گذاری غیر جاری 40 میلیون بستانکار، یعنی به همون مبلغ بهای تمام شده ثبت میشه. اما اگه این تغییر طبقه بندی بر اساس مبلغ دفتری باشه، باید چیکار میکنیم؟ اگه بر اساس مبلغ دفتری باشه و همون مثال رو استفاده کنیم، یعنی همون آباده با 40 میلیون بهای تمام شده، مازاد تجدید ارزیابی 10 میلیونی و مبلغ تجدید ارزیابی 50 میلیونی، چیکار میکنیم؟ گفتیم اگه مبنای جاریمون ارزش بازار باشه و غیر جاریمون هم تجدید ارزیابی باشه، باید مازاد رو به حساب سود و زیان انباشته ببندیم. یعنی میگیم چی؟ میگیم مازاد تجدید ارزیابی 10 میلیون بدهکار، سود و زیان انباشته 10 میلیون بستانکار. از اون طرف چی میگیم؟ میگیم سرمایه گذاری جاری 50 میلیون بدهکار، سرمایه گذاری غیر جاری هم 50 میلیون بستانکار. تو اینجا چون روش جاریمون ارزش بازار بوده، اون مبلغ مازاد هم به سرمایه گذاریمون اضافه شده. اما بریم سراغ تغییر طبقه بندی نوع دیگه‌مون. تو اون شرایط چی میگیم؟ تغییر طبقه بندی ما اگه از بلند مدت به جاری باشه، ولی ما بیام چیکار کنیم؟ این تغییر طبقه بندی بر اساس این باشه که غیر جاری ما از روش بهای تمام شده پس از کسر کاهش ارزش انباشته استفاده کنه، چی میشه؟ یعنی دیگه بلند مدت ما تجدید ارزیابی استفاده نمیکنه.
چون مبناش پس از کسر کاهش ارزش انباشته است، طبیعتاً جاری ما هم میشه اقل بهای تمام شده و خالص ارزش فروش. با هم بریم مثال ببینیم. تو مثال بعدی که داریم شرکت جیرفت داریم با 10,000 سهم، بهای تمام شده 15 و کاهش ارزش انباشته 3 میلیونی. اینجا روش غیر جاریمون بهای تمام شده پس از کسر کاهشه. روش جاریمون چیه؟ اقل بهای تمام شده و خالص از فروش. پس ما باید ثبتی بزنیم که این کاهش ارزش انباشته‌مون باید تنگ تکلیف کنیم. هر موقع مبنای این طرفمون بهای تمام شده پس از کسر کاهش باشه، مبنای اون طرفمون هم اقل باشه، باید این کاهش رو برگردونیم. یعنی چی؟ یعنی بگیم سرمایه گذاری جاریمون به مبلغ 12 میلیون بدهکار میشه، کاهش ارزش انباشتم 3 میلیون بدهکار میشه، از اون طرف سرمایه گذاری غیر جاری 15 میلیون بستانکار میشه. یعنی ما کاهشی که تو قبلا شناسایی کردیم اون رو باید چیکار کنیم؟ اونو به اصطلاح ببندیم و حذفش کنیم. با این کار ما اومدیم 3 میلیون رو کاهش ارزش انباشته رو بدهکار کردیم و سرمایه‌گذاری جاری خودمون رو به مبلغ کمتر یعنی 12 میلیون شناسایی کردیم. امیدوارم مطالب مفید واقع بشه. مراقب خوبیاتون باشین. خدا نگهدار.